بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعلني فيه من المستغفرين واجعلني فيه من عبادك الصالحين القانتين واجعلني فيه من أوليائك المقربين برأفتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. ماه مبارک رمضانی غیج دعا پدی تغلا معصوم استعلیم تنگ معنای دعا پدی یا خدایا پروردگارا دی ماه مبارک رمضان الزیان و یریش سحمزات پزنا نری گناه کنی که استغفار تنگ کنی شیطانو نا قرار تون استغفار لگی مهمین خلاصه استغفار تون ضرورت نه گناه کنی که گیوت ضرورت گیوت نه خدایا استغفر الله ربی و اتوب الیه خدایا یری کنا طلب مغفرت بد استغفار دشین طلب مغفرت با خدایا سحمزات بگنا گناه کل مغفرت سلب بود پل استغفار درشین استغفار تنظر من تأکید بسود بالاخره پیشینی فی غریبنا 70 مرتبه سوس کتو استغفار کتو تنگ نرک خوی گناه کن دخ تگلو خوی گناه کن دخ سکتو خوی گناه کن نوده اتن امی خوی گناه کن دخ تگ ضرورت خلاصه لذا استغفار لآثار من کمویت خدایا نا استغفار تنگ کن کنشیتونو نا گناه لدن ارگیب پیکا گناهی که گیوت ایریر سحمزات پیکا طلب مغفرت بکن کن زمرین قرار تون یا اللہ چین آرگ مهم دعا چی بہت مهم دعا دے سالم دعا کن گامی خدای ذکر دے خدای ذکر خلاصه واجعلنی فیه من عبادك الصالحین القانتین خدایا ماه مبارک رمضان نونگا قرار تون یرز یری بندگان صالحی کی یرنگ عبادت بتن یرنگ عبادت بکن یری بندگان صالح کنشیتن نونگا سن قرار تون لیسو کن اشی پس سنباب دی سنباب پو انسان یوم مرگوشنده ها واجعلنی فیه من اولیائک خدایا ندی ماه مبارک رمضان پن قرار تون یری رگا کن لی سکن اشیپا سوچی کتو خدای رگا کن کتو چنا فقط فاز فوزا عظیما خدای یری رگا کن قرار تون سکن اشیپا المقربین خدای رگا کن خدا نگیمورنده یری رگا کن یرنگ نا نگیموریت کنی ده بندگان کن شیطنگا سن قرار تون سکن اشیپا برأفتک یا ارحم الراحمین یرس شزدنن شسیک بس لی سکن اشیپا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ما قدرت مدل سكناشي با يرش شازدين شاسيك چك بسه يرز نيس مين بيانو إلهام چك تنسه نيس مين بو منقلب بسه يرش سحمزات بو غايان يري بندگان صالح نان يران عبادت نا بندگي بخن كن زمرين قرار تنسه يري رغاخن يري أولياء كن شيطان قرار تن سكناشي با يري شاسيك نا شازدين شكولي بركتك لي سق بسك رحم بخن كن شيطان رحم بكن أشيبا وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.